به گونه‌ای باید نصب میشه که کندانسور بیرون ساختمان و اواپوراتور داخل اتاق قرار بگیره. همین خب نصب رو خیلی سخت میکنه، نما رو خیلی زشت میکنه، چرا که به هر حال یه جسم مکانیکی بعد قیافه رو نما میبینیم. اگه بخوایم نمای زیبایی داشته باشیم خیلی جذاب نیست. پنجره رو مخدوش میکنه، دیوار خارجی رو مخدوش میکنه، نصب‌های خیلی کثیف و در همی میتونه داشته باشه دیگه. شکیل ترین انواع نصبش هم که حالا تو تصاویر میبینید به شکلی است که باید یک قاب خیلی ایدئال و زیبا داشته باشه. ولی به هر حال این دستگاه خیلی منعطفی نیست، چرا که حتما باید تو اتاقی نصب بشه که دیوار خارجی داشته باشه. بنابراین اگه اتاق دیوار خارجی نداشته باشه تکلیف چیه؟ مشکل میخوریم، نمیتونیم نصب کنیم. اگه اتاق دیوار خارجی داشته باشه ولی خیلی دراز باشه، بلند باشه، ما فقط مجبوریم رو اون قسمت دیوار خارجی کوله رو نصب کنیم. افرادی که اون نزدیکن یخ میکنن، افرادی که اون دور هستن گرمشون میشه.